سلام، وقت بخیر. خوشحالم که دوباره این فرصت دست داد تا در ادامه ویدیوهای معرفی خدمات اسمارت ویدیو جدیدی رو در خدمت شما باشم. اون چیزی که امروز بهش میپردازیم مراحل انجام اسکن با استفاده از اسکنرهای داخل دهانی هست. یه تفاوت عمده‌ای که دندانپزشکی امروز داره با درمانی که ما سابقا برای انجام میدادیم این هست که شما میتونید درمان قالب‌گیری پروتزی رو برای بیمار تجربه راحت‌تری رو داشته باشید حین درمان. اسکنرهای داخل دهانی به ما کمک میکنن که قالب‌گیری فک این رو برای درمان‌های پروتزی، حالا چه پروتزهای زیبایی و چه درمان‌های ایمپلنت بتونیم با استفاده از اسکنر انجام بدیم و خب این تجربه به مراتب راحت‌تری هست نسبت به درمان‌های معمول. مجموعه اسمارت از 2 تا اسکنر استفاده میکنه. 2 تا برند در واقع شاخص اسکنر هستن که توی فیلد دندانپزشکی پرکار بردن. یه اسکنر در واقع تری شیپ هست، دستگاهی که اینجا میبینید و امروز و در واقع در کیس فعلی میخوام با این دستگاه کار رو شروع بکنیم. و اسکنر دوم هم اسکنر سیرونا هست که برند کاملا شناخته شده است تو عرصه کار دندانپزشکی دیجیتال و خدمات متنوعی رو از تهیه اسکن داخل دهانی تا نهایتاً تهیه پروتز به شکل دیجیتال، تمام پروسه رو به شکل دیجیتال میتونه برامون انجام بده. و خب در مجموعه اسمارت ما از این 2 دستگاهی و 2 ابزاری که خیلی هم کاربردی هست برامون کمک میگیریم. خوبه که مراحل اسکن داخل دهانی رو در مورد 2-3 تا کیس بتونیم با هم ببینیم، مرور بکنیم و شما از نزدیک یه تفاوت‌هایی رو بین این سیستم و سیستم معمول میتونید لمس بکنید. توی روند اسکن ما به طور معمولی روی نرم افزار تری شیپ میام و بیمار رو به عنوان بیمار جدید معرفی میکنیم و بعد درمانش رو معرفی میکنیم که بناس چه درمانی برای بیمار انجام بگیره. بعد از اونی که گام به گام نرم افزار ما رو هدایت میکنه به سمتی که بتونیم اسکن رو شروع بکنیم. من بیمار رو معرفی کردم، ناحیه درمان رو آمدیم و مشخص کردیم که چه درمانی بناس انجام بگیره. روی این طرح درمان کل روند درمانی که بناس برای بیمارمون انجام بگیره معرفی میشه و بعد متناسب با اون شروع میکنیم مرحله اسکن داخل دهانی رو. تو این مرحله به طور معمول ما به ترتیب اول اسکنی رو از فک پایین تهیه میکنیم، بعد از اون اسکن فک بالا رو داریم و نهایتاً مزیت بزرگی که این سیستم برای ما داره این هست که رابطه 2 تا فک با هم رو هم میاد و تعریف میکنه. ما برای تهیه پروتز درست است که قالب فک پایین و قالب فک بالا اصل هست برامون، اما مهمتر از اون برامون این است که این 2 تا فک تو چه رابطه‌ای با هم قرار میگیرن و اون رابطه رو ما بهش میگیم اوکلوژن. ثبت اوکلوژن رو هم دستگاه تری شیپ برای ما به خوبی میتونه انجام بده و یه عملکرد 4م هم داره توی این مرحله، اونم که از این هست که میتونه برامون انتخاب رنگ رو هم انجام بده. ما اون انتخاب رنگی که به شکل چشمی انجام میدیم رو اسکنر تری شیپ میتونه برامون مشخصا متناسب با رنگ بیمار، دندان بیمار، رنگ مناسب برای پروتزی که بناس تهیه شه رو پیشنهاد بده به ما. خب شروع میکنیم مراحل اسکن داخل دهان رو و همونطور گفتم از اسکن فک پایین میخوام درمانمون رو شروع بکنیم. از اسکن فک پایین میخوام شروع بکنیم درمانمون رو. اسکنر برای ما از یه فاصله نزدیک میتونه تصویر مناسب رو ثبت بکنه. شروع میکنیم. یه بیدندانی که بناس براشون کاشت ایمپلنت داشته باشیم رو دارم اسکن میکنم و حالا این نوعی بیدندانی معمولا جزو نوعی که مشکل ترین اسکن ها رو داره برامون. اسکن فک بالا رو شروع میکنیم.
بسیار خوب. فک بالا هم اسکنش تقریبا برامون تمام شده است. کار اسکنمون تمام شده. بعد از اینکه اسکن فک بالا و پایین انجام گرفت و رابطه دو تا فک رو مشخص کردیم، میتونیم روی نرم افزار روندهای متفاوتی رو در پیش بگیریم. الان هدف اصلیمون این هست که برای کاشت ایمپلنت بیمارمون بتونیم یه راهنمای جراحی تهیه بکنیم. راهنمای جراحی رو نرم افزار تریشیپ برای ما مراحل آموزشیشو پیش میبره تا اونجایی که نهایتاً طول و قطر ایمپلنت ها رو مشخص میکنه روی این سیستم. با استفاده از رادیوگرافی بیمار و ترکیب تصویر رادیوگرافیک، یعنی در واقع سی تی اسکن فک و صورتمون و تصویر اسکن داخل دهانیمون، نرم افزار به ما پیشنهاد میده برای هر ناحیه چه قطر و چه طول ایمپلنتی میتونیم استفاده بکنیم. و مزیت عمده‌اش این است که با زاویه کاش رو هم مشخصاً اعلام میکنه و در واقع با استفاده از راهنمای جراحی همکار دندانپزشکمون میتونه بدون اینکه خیلی دغدغه در واقع کاشت نامناسب یا روش جراحی داشته باشه یا خیلی دغدغه زوایای ایمپلنت های متعددمون رو با هم داشته باشه، یه کاشت خیلی راحت رو با زوایای دقیق و حساب شده انجام بده. و نتیجه این سیر درمان این هست که درمان پروتزی برای چنین ایمپلنتی خیلی ساده خواهد بود، چون ایمپلنت ها با هم موازی هست، زوایا حساب شده است و در واقع هیچ خطایی حین جراحی اتفاق نمیفته که بعد درمان پروتزیمون رو بخواد با پیچیدگی مواجه بکنه. این مزیت عمده‌ای هست که خیلی از همکاران دندانپزشکمون کمک میگیرن از این درمان برای اینکه بتونن درمان ساده‌تری با کیفیت بهتری برای بیمارانشون انجام بدن.